هادی MMD. تو میزدی رو سنگ سرما، آتیش کشیدی توی جنگ سرما، کشیدی با چه پوسی تو ما، دستتو تو کویدی شیشه خونه ها شکست. توی خنده به جنگ، موی دماغ خونه ها عدسه سنگ، با کویدی با چشای بسته، چه رقصی رو خورده شیشه های شکست نمی کردی. فصل باد واقعیت در آغوش گرفته بودم یال تو با فشار رقصیدی توی باد سیال و رقصیدم پشت رقص سیال تو. از دراز خونه های قصه نامه ای رقص کنون دست های زنی مضطرب رها شد، مثل دستمال و کاغذا و ساقه زهر ما رقصنده های ارکستر واقعیت. رقص می شدیم و رقص می شدی تو چادر سیاه شب غرق می شدی، با موج خروشان تیرگی مقابل من آروم می افتادی توی ساحل من با تو دیدم که مرگ پس میکشه یه مقروخ که تو بازم نفس میکشه. من آری به زندگی رو با تو فهمیدم این که این بار سنگین رو سر سخت میکشه، این بار سنگین رو سر سخت میکشه. زیر چراغ برق میشه با عشق یه جا رو اجاره کرد. جدول نظارگر سه تا جوون که به فکر تراولن، سامان گفت میسازه آدم ها رو دوری و بوسیدش قطع کرد، گذاشت گوشی و تو جیبش، گفتن دختره رو میخوای، گفت داره مثل غرب و شرق سوریه رو میخوان، یه مظلوم که با ترس و لرز پیروزیه رو میخواد، فقیری که برگ و طعم کوبیده رو میخواد و لاشخوری که خودش دفاع نداره، زبون توتیه رو میخواد. بیتابم ولی هنوز سرد نشدم، سبزتر از پارکمون کلیده، کارمون میگیره صبح کنار اون بیدار میشم، خوابمون شیرینه، کسی آدرسمو خواست بگین آسمون میشینه. هادی MMD. تو مقدسی یه گوشه ای از این شهر یه سری آدم هست، آدمایی مثل من، خسته از لحظه هایی مثل قبل، خسته از فردای شکل دیروز، خسته از آدم ها و زندگی خشک و بیروز. من از یه نسل دیگم، صدای گوله ها تو گوشم، واسم لالایی خوندم روشی کم ننم، صدای جیغ و داد زیاد شنیدم با صدای بمب و موشک. تو 20 و چند سال عمرم آدم ها رو کنار هم ندیدم، یا جلوی هم بودن یا روی هم، اونا همش در حال جنگ بودن، حتی وقت خواب توی شب روی تن. تو 20 و چند سال عمرم 20 و چند بار مردم، 20 و چند سال حقم رو خوردم، زندگیمو برعکس کشیدم تا منم مثل اونا اونو برعکس ببینم. من وقتی مرد شدم که پر درد شدم، ظاهر آدم ها خوب و همه تو زرد شدم، تا اینکه خواستم که این اتفاق رو درک کنم، از توی آدم های اجتماع طرفونم. این خیلی سخته، این خیلی تلخه که آدم های دور نمیفهمن چیه حرفه، این اتفاقا میشه نقطه توی قلبه، یه مشت اعتقادش تا بگیره تو مغزت. تا یکم حرف زدم گفت بگو معذرت میخوام، این زندگی خواب تلخ من، کسی از من نمیپرسه که چیه درد من، دردم اینه که پرده رفت کنار از پنجرم، پس دیدم همه چی رو داد زدم با هنجرم، بعدش بین من و خودم شروع شد جنگ نرم، این باعث شد که از دست مردمم بر برم، پس نگو برگرد، پس نگو برگرد. تا اینجا سعی و سالمی و صاف، تا اینجا یادت بیمونه جای چی کجاست، تا اینجا شق و رقی قشنگی، تا اینجا کاسه بگو باست، تا اینجایی داری حوصله‌شو سر صورت تو مرتب کنی جلو آینه، تا اینجایی داری یاد محبتو بمون که هر روز زندگی تو رو گاییده، یه روزی میرسی به سنی، میرسی به چه دیگه نمیکشی، سرتو میگیری زیر شیر، میشی چی جنسی بکسی، سیاه میشه لبای صورتی هممون وای میسته قلب سیده یدمون، هممون دلمون تنگ میشه بره دیگه سمن اون بره آشای خاله بره ترچین سنمون، تا میتونی ماما رو ببین، تا میتونی کیسه رو از دست بابا بگیر، به رفیقت بگو داشتشی حداقل شبی 10 دقیقه رو با خدا بشی، تا میتونی ماما رو ببین. تو مقدسی شکوندی هرچی بود بد خوب لخت خون، دست و سر و هرچی بود ساختی هر رو مشکلات، از سطح راه دور با یه نور کام و کور، ذره ذره را به زور میری با زخم پشت پات، غریبه بابا لنی آشناها با ضرب فنی، بهت بسوندن واسه ساخت خانه اینجا امنی، برات تو کج کردی راینی که برگردی وسط راهی اما انگار لنگ پکم درد با کی واسم خوش شد، لحظه واتو زد دور کن، میبینی هیچ نیست جز این آشناهای رپ پر کن، اما یکی که دل میده بهت، تو این همه فقط یک
کیه میگه بلش زنبور باش شنزا همه میشه عالی شبای تلخ و این حرفای سرکاری رمه و گرفتم کرخت بدن حرفای حقی که گاهی تا نصف زدم هادی MMT نمیشه ترک عادت جماعت گربه کوره همین که دورم آفتابی نشین لطفتونه جام خوبه همین کنج خونه چون جمع شما علکی ها مفت گرونه من قلبم خیلی وقته که یخ زدتون جوری بریدم از همتون که دیگه نشه دوخت کل زندگی من نیست قد یه چمدون بی خودی دلم به این آفتاب لبه بوم برو بی خیال حال ما که نداره تعریفایت جای من باشی شب و بفهمی یه روح پاره پوره با یه اعصاب تعطیل افیسم مشخصه وضع نوار مغزیم حالم پاسکاری میشه بین بد و بدتر هیچ تراپیستی نمیگیره منو گردم صبح باید در و تخت جنازم و جمع کرد چون روزو مراعات کنم شب و مستم من هر دفعه به مور رسیدم پاره شدم هم دائم الخمرم هم دائم الغم رفیق تنهاییام شد یه پاکت پای بلند نمیخوام هیچ دمی رو بذارم جای خودم تو مقدسی